اینم بلیت ورودی مجمع فرهنگی تاریخی قربا. بریم با هم که داخل مجموعه رو نشونتون بدم. مجموعه رو معرفی کنم، بهر بگم دلتون رو شاد کنم، خاطر قشنگ قربا با ما داشته باشیم. دوست داریم میتونیم فیلم هم بگیم. دیگه اینجا قرباست، این فیلم شهر آقای مامزاد دل را مقیم درگه جانان نوشتن ما را غلام حضرت سلطان. پیری هم نیست به سلطنتی میرسه که هر جوانی که عشق بده ندارد همکیری است. این مجموعه که بازی کردیم خدمت سلطنه داره، متعلق به یک پزشک خیر مردمی به نام آقای دکتر محمد نصیریان بوده. دوست همکار نابغه پزشکی و اولنگرار مشهد دکتر شایفر که در همسایگی ما قرار دارند. در گذشته پاتوق استاد محمد قهرمان مهدی اخوان سادات پدر آقای شجریان، امام خراسانی و شخصیت‌های دیگه گردن جمع می‌شدند، پرشته‌ای برگزار می‌کردند. خیلیشون هم به ما مشهدی ها میرسیده. خدا پدرشون رو بیامرزه. خیلی خوش اومده رو بفرماییم بالا، از بالا بازیتون می‌کنیم. بلیتونم بدیم به ما خانم. یه نفریم بفرمایید بپوشیم. مثل همه بچه‌ها وارث قلب سندیام، صبح رفتم به کلاباد بگردم یک کنو، زدم یک کباب بد به همراهی کلو، که نگن گوشنه صدای به کلاباد بلو، طفل اصلا کنه که کتاب گم رو برو بریم بزنی قربا دلم پر بزنه، نمیگنی تو از حال دلم پر بزنه، نگرفتم ز بابا دوتا یک چمنی، مرتم سینما شهناز به فیلم یمنی. ای خدا کاش دامایم پولا رو بی قصه بیام، عاشق پسته بیام، یک کمی خسته بیام. بدو بستنیه. بدو بستنیه. این بستنی دوره قاجاره، بیش از 100 سال خدمت داره. دورش یخ ریخته میشه، دمای یخ 0 درجه‌یه و نمکی که دورش میریزیم منفی میشه. نمک به یخ شک وارد میکنه، یخ زودتر آب میشه، به ظرف میریزی سردی میرسه و شیری که توی این ظرف میریزیم یک رو واکنش فیزیکی و چرخوندن شیر ما تبدیل به بستنی میشه. شیری که بیش از 8 ساعت بجوشه 65% تبدیل میشه
و شیر ما غلیظتر میشه و مواد این بستنی هل و گلاب و خامه و شکر و سلب هم نداره. این کاری ما خانم نره شاید نه اوکی مزاجی رو درمانه پیچه مبارک که بالا عندما صنایع دستی این اتاق برای فروش اکثر پروژه گذاشتن. حالا در شما. شیرینی هم شیرینی قربا ببینمش. شیرینی قربا با شیر بستنی آمده میشه که هشت صد میشه با هیل گلاب پستگی و اصلا یک ماماندگار میدونی. مرسی. Ben bilgisayar ve çizgiyi kurmuşum.
خوشگله همون دل محمود همه برداشته جا الان که آقای غنبری هست با آقای غنبری هم می‌ذاره اما دیگه نه عجله نیست خوشگل